آن شب که با پای پیاده تا کاخ شام می‌بردنت، خاک بیابان رد پای کوچکت را بوسه می‌زد و خار و خاشاک خجالت زده بودند از اینکه پاهایت زخمی شوند. 3 ساله بودی، اما رنج و سختیت به اندازه 100 ساله ها بود. 3 ساله بودی، اما قدر آسمانیت به اندازه 3 ساله ها نبود. تو هنوزم وسط بازاری. تو آن شب پدر را صدا زدی و پدر آنقدر تو را دوست داشت که با سر به دیدارت آمد. گر دخترکی پیش پدر ناز کند، گره کرب و بلای همه را باز کند. السلام علیک یا رقیه خاتون. گنبدتم مثل موهات سفیده. هر جا که به پرچمش نگاه تو افتاد، حرم رقیه